آلوسی را، آلوسی دیگه مال قدیم ها نیست، مال 1270 بله. مال 1270 تقریبا کمتر از 200 ساله، 150-60 سال قبله. خودش هم سلفی مسلکه. شما ببینید این کتاب روح المعانی جلد 18 صفحه 122 میگه و نصب للشیعه قذف عایشه، به شیعه نسبت دادن که نسبت به عایشه اتهام فحشا زدن. بعد میگه و هم ینکرون ذالک اشد الانکار، شیعه این را با شدت انکار میکنه. و لیس فی کتبهم المعول علیها عندهم عین منه ولا اثر اصلا، در کتابهای معتبر شیعه اصلا آثاری از این افترا نیست. خب ببینید، و کذالک ینکرون ما نسب الیهم من القول بوقوع ذالک منها بعد وفاته، این که بعضیا نسبت میدن عایشه بعد از وفات رحلت پیغمبر بعضی از کارهای خلاف عفت انجام داده، بگه شیعه این رو به شدت انکار میکنه، در کتابهاشون هیچ اثری از این نیست. خب ببینید اینها را آقایان نمیبینن. و جالب این هست مثلا شما ببینید تبیان مال شیخ طوسیه، متوفی 460 هم هست، بله. یعنی تقریبا نزدیک 1000 سال قبل. خب تبیان جلد 10 میگه آقا و ما زند امرأت نبی قط، همسر هیچ پیغمبری گرفتار فحشا نشده. چرا؟ لما فی ذلک من التنفیر عن الرسول، برای اینکه اگر همسر یک پیغمبری دچار فحشا بشه مردم از اون پیغمبر متنفر میشن. و الحاق الوسمت به، این ننگ را به خود پیغمبر متصل میکنن. اگر در جامعه خدای نکرده مثلا یک استانداریه، یه فرمانداریه، یه بخشداریه، همسرش آلوده به فحشا باشه، اصلا این فرماندار میتونه فرمانداری بکنه؟ این استاندار میتونه استانداری بکنه؟ حالا پیغمبر که مقامش خیلی بالاتر از این هاست. بعد میگه فمن نسب احدا من زوجات النبی الی الزنا فقد اخطأ خطأ عظیما، هر کس به همسران پیغمبر رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نسبت زنا بدهد خطای بزرگی انجام داده. ولیس ذلک قول المسلم، این حرف بدون دلیل و بدون مدرکه. خب ببینید این فرمایش شیخ طوسی ما هست، چیه؟ 460. بله. و همچنین مرحوم طبرسی متوفای 548. ایشون هم شما ببینید دوستان عزیز، این کتاب مجمع البیان هست جلد 5 صفحه 220. ایشون هم همین تعبیر رو برای شما عرض کنم میاره بر اینکه ما نسبت به انبیا همچی چیزی نداریم. انبیا همسرانشون منزه بودن از همچه کاری. در جوامع کتاب درسی حوزه علمیه هم است، در جلد 3 باز همین تعبیر را صفحه 596 و 597 ایشون مطرح میکنه. و همچنین بزرگان دیگر، حتی علامه مجلسی. خب شما ببینید این دیگه بهارالانوار دیگه از این بهتر دیگه آقایان خیلی میچسبن روی بهارالانوار یه چیزی پیدا کنن. خب اینو چرا نقل نمی کنید؟ این کتاب بهارالانوار جلد 11 صفحه 314. ان الانبیاء یجب ان یتنزهوا عن مثل هذا الحال. بعد میگه ما زند امرأت نبی قد بکانت الخیانه من امرأت و انها کانت تنسبه الی الجنون و الخیانه و امثال اینها. شما تمام این بحث ها رو شما ملاحظه بفرمایید. بعد برید ببینید که خود وهابی ها حرف هاشون چیه. خود وهابی ها
من عذر میخوام، این دیگه کتاب آقای البانیه، سلسله الاحادیث الصحیحه، محمد ناصر البانی، متوفی 1420، در جلد 6 ایشون وقتی میاد بحث عایشه را مطرح میکنه میگه آقا ففیه اشعار قوی به ان الامر فی حد نفسه ممکن الوقوع. زن پیغمبر هم امکان دارد دچار فحشا شده باشد. نمیدونم چی بگیم خاک بر سرت، بگیم وای به حالت. این دیگه مال 4000 سال قبل نیست، 1420 همون سالی که بن باز از دنیا رفته این آقا از دنیا رفته. خب اینو چه کار کنیم ما؟ این بخاری و غیره ما میگذاریم کنار که از قول ابوبکر چه حرفی زدن، از قول همسر ابوبکر چه حرفی زدن، از قول خود رسول الله حرفهایی زدن واقعا مو در بدن آدم سیخ میشه. خب ببینید اینها را نگاه کنید شما، بعد بیایید فرمایشات بزرگان ما را نگاه کنید شما.